ببینم عزیزم، به خانم گفتی که شهناز اومده؟ بله خانم گفتم. خوبه. سلام، خوش اومدین. سلام. بشینین لطفاً. چرا چیزی میل نکردین؟ چایتون سرد شد. از اینا بردارین، خیلی خوشمزه است. لطفاً بردارین. لطفاً زحمت نه، از نکشید. این بردارین. لطفاً بفرمایید. تأمین در مورد شما به هم گفت. راستش من برای داداشم دنبال همسر می‌گردم، برای همین بهتون زنگ زدم. بله بله. من اینجا زندگی نمی کنم. من خارج زندگی می کنم. من اینجا کسی رو نمیشناسم، وگرنه خودم دست به کار می شدم و یه دختر خوب پیدا می کردم. شما اصلا نگران نباشید. تهمین خانم خیلی از شما تعریف کرد. واقعا؟ اونم از شما خیلی تعریف می کرد. می گفت برای برادرش یه دختر خیلی خوبی پیدا کردی. ازتون میخوام برای برادرم یه دختر خوب پیدا کنی. انشاءالله انشاءالله. ببینین، ما هیچ تقاضایی نداریم. اینجا هیچی نمیخوایم، نه جهیزیه نه طلا. خدا رو شکر تو این خونه همه چی هست. فقط یه دختر خوب و خانواده دار باشه. باشه حتما، نگران نباشید. تخمینه بهتون گفت که برادر من حدود 10 سال پیش جدا شده. آره گفت. آره ولی 10 سال از اون ماجرا داره میگذره. تهمینه گفت شما نگران نباشید. این کار تقدیره. این اتفاقا پیش میاد. پیوند هر کسی هم تو آسمونا بسته شده. خدا بخواد ما هم یه وسیله ایم. شما درست میفرمایید. پیوند تو آسمون بسته میشه. فقط برای برادرم یه دختر خوب پیدا کنید. آره اصلا نگران نباشید. ایشالا همون که میخواین میشه. راستی بفرمایید، اینم پیش پرداخت. بقیه یه پولم بعد از ازدواج بهتون میدم. شما که مشکلی ندارین ها؟ آها باشه انشالله. بقیه پولی که حتما میدین. آره البته که پولتونو میدم، نگران نباشید. باشه شما هم اصلا نگران نباشید. سر شد. ممنونم. از اینا میل کنید. بله حتما. پسر مهندس کامپیوتره. خسته شدم. سلام دخترم. سلام مامان. چطوری؟ یه لیوان آب برای من بیار، تشنمه. ماما صبر کن، این آخراشه دیگه. باشه. میدونی چیه؟ امروز رفتم خونه یکی، خیلی آدمای خوبی بودن. خیلی خوشحال شدم. باورت نمیشه. بدون اینکه ازشون پول بخوام بهم پول دادن. میدونی چقدر؟ 10,000 روپیه. 10,000؟ پس حتما خیلی دست و دل بازن. همینو میخوام بهت بگم. خانم خیلی مهربون بود، خیلی صمیمی. میدونی اونا یه دختر میخوان که نجیب باشه. همین. اونا اصلا هیچی نمیخوان. اصلا درخواست دیگه‌ای هم ندارن. میگم مامان، مطمئنی که واسه پسرشون میخوان؟ نکنه دختر بیچاره رو واسه پیرمرد بخوان. نه پسره، اما برای ازدواج دیر کرده. آخه میدونی چرا؟ چون نامزدش رو تو تصادف از دست داده. برای همینه ازدواج نکرده. حالا خواهر بزرگش میخواد که براش زن بگیره. خیلی خوب، بذار. آها ببین اینو نگاه کن. بذار سریالم تموم شه بعد میبینم. حالا ببین دیگه. میتونم باهاش ازدواج کنم؟ تو ازدواج کنی؟ آره دیگه.
ببین، اونایی دختر نجیب میخوان. هیچ تقاضایی هم ندارن. نه خانواده براشون مهمه، نه پول، نه با کارت مشکل دارن، نه با فقیر بودنمون. منم که دختر نجیبی هستم. یه بار باشون حرف بزن. باشه. خوبه. مامان، آب میخواستی نه؟ من چایی دم میکنم. به هم بگو ببینم دلت میخواد کنارش پاکوره هم بیارم؟ فهمیدم. باشه، الان میرم میارم. چیزه تا من بیام این سریالو ببین. آهان، سعدیه گفت اگه راست باشه پس